So last time we did the introduction to the first books of the Bible. خب ما سری پیش Yes bro. As I say, now we're going to carry on from Sinai onto the Promised Land. سری پیش ما یه معرفی داشتیم از کتاب اول کتاب مقدس و حالا ما میایم بحثمون رو ادامه میدیم از سینا تا سرزمین موعود. So when we left things, the children of Israel had gone out of Egypt and they'd ended up at Mount Sinai. و حالا زمانی که اسرائیل از مصر بیرون رفت و رسید به کوه سینا. And they're camped at the foot of the mountain of God. Brother John, what do you mean by foot of the mountain? They're at the bottom of the mountain. Okay. و اونا همچنین اون پایین کوه کمپ کردن و کمپ زدن، چادر زدن. And we have them receiving the law from God there. You're muted, Ali. sorry bro. و اونا اونجا شریعت خدا و قانون خدا رو دریافت کردن. And later on they're going to travel towards the promised land, and then they're going to end up here waiting to cross over into the promised land. و خب بعدن اونا به سرزمین موعود سفر کردن و اون نقطه‌ای که اشاره میکنن منتظر شدن که بتونن عبور بکنن از اونجا. Right. So let's look at the situation where they are just before they receive the law. و حالا بیان یه نگاهی بکنیم به اون موقعیتی که داشتن قبل از اینکه اون شریعت و قانون رو بخوان دریافت بکنن. So Exodus, Khuruj, chapter 19 and verses 10 to 12. و حالا اگر بیایم به خروج باب 19. What verses bro? Sorry. Verses 10 to 12. ای 10 to 12. Yeah. آیه 10 تا 12 رو من براتون میخونم. خداوند به موسی فرمود نزد قوم برو و ایشان را امروز و فردا تقدیس کن و آنها بگو جامه‌های خود را بشویند و روز سوم آماده باشند، زیرا در روز سوم خداوند در برابر دیدگان همه قوم بر کوه سینا نزول خواهد کرد. So 10 to 12 bro. That's right, yes. Okay. حدودی گرداگرد کوه برای قوم قرار بده و به ایشان بگو مبادا از کوه بالا روید یا حتی دامنه کوه را لمس کنید. هر که کوه را لمس کند هر آینه کشته شود. So the children of Israel are camped at the bottom of a mountain. و قوم اسرائیل اون پایین کوه چادر زدن و کمپ کردن. And God arrives at the top of the mountain. و خدا از اون بالای کوه به اونا پیوست. And there is a great fire and a thick dark cloud, and the glory of God is seen. و خب ما تیکه‌ای از آتش داشتیم و ابرا اومدن تو اون منطقه و اون جلال و شکوه خداوند رو میشد اونجا دید. And there's a description of that a little bit further down the chapter, Exodus chapter 19, verses 16 and 16 to 18. و حالا ما یه توضیحات بیشتری از این میتونیم داشته باشیم. اینجا باب 19 آیه 16 تا 18. اگر برادر امیررضا لطف بکنن برای ما بخونن. Could you read that? بله. Could you read that, please? بله، باب 19 آیه 16 تا 18.
صبح روز سوم رعد و برق در گرفت و ابری غلیظ بر کوه پایدار گشت و آواز بس بلند کرنا به گوش رسید. چندان که قومی در اردوگاه بودند همه بر خود لرزیدند. آنگاه موسی قوم را برای ملاقات با خدا از اردوگاه بیرون برد و آنها را در پای کوه آماده ایستاند. کوه سینا را دود فرا گرفته بود، زیرا خداوند در آتش بر آن نازل شده بود. دود آن همه چون دور کوره بالا می‌رفت و تمامی کوه به شدت می‌لرزید. So the children of Israel are down there. They mustn't go up the mountain. Only Moses goes up the mountain to hear the word of God. و خب اون قوم اسرائیل اون پایین بودن و کسی اجازه نداشت که بره بالا. تنها موسی میتونست بره بالا که کلام خداوند رو بشنوه. And you get the start of what God says to Moses in Exodus chapter 20. و حالا ما میتونیم متوجه بشیم که خدا به موسی چی گفت اونجا توی خروج باب 20. And this is 10 commandments that Israel had to follow. و حالا ما این 10 فرمان رو داریم که اسرائیل میباستی از اینا پیروی میکردن و انجامش میدادن. That's the beginning of the law. There's a lot more to the law than just these 10 commandments. و حالا این 10 تا از اونها هستش و ما قوانین بیشتری داشتیم، ولی خب الان 10 تاشو داریم اینجا. So if we could just read Exodus chapter 20 and verses 1 to 3. و حالا اگر ما بیایم به خروج باب 20 آیه 1 تا 3 رو با هم بخونیم. آنگاه خدا همه این سخنان را فرمود: منم یهوه خدای تو که تو را از سرزمین مصر از خانه بندگی بیرون آوردم. تو را خدایان غیر جز من نباشد. هیچ تمثال تراشیده‌ای برای خود مساز، خواه به شکل هر آنچه بالا در آسمان باشد. So the first of the commandments is the commandment that they only have one God, and that's the God that brought them out of Egypt. و قانون اول قانونی بودش که در اصل یه خدا فقط داشته باشن و اونم خدایی که اونا رو از مصر رهانید. And it's a law that they have to keep. و این قانونی هستش که اینا میبایستی نگهش دارن. Now the interesting thing is that after the law is given, God is in the middle of the camp. و حالا اون نکته جالب اینه که بعد از اینکه این فرمان خدا به اینا میده، خدا دیگه میاد وسط کمپ. So if you look in, for example, the book of Numbers, Adad, chapter 1 and verse 1. و حالا برای مثال اگر ما بیایم به کتاب اعداد باب 1 آیه 1. در روز نخست ماه دوم از سال دوم پس از خروج بنی اسرائیل از سرزمین مصر، خداوند در صحرای سینا در خیمه ملاقات به موسی چنین گفت. So what's happened now is that the glory of God is in the middle of the camp of the Israelites. و حالا الان اتفاقی که افتاده اینه که اون شکوه و جلال خداوند اومده وسط چادر و کمپ های اسرائیل. And so what makes the difference is that now Israel has a law and they're dedicated to God. و حالا الان اتفاقی که میفته اینه که اونا قانون دارن و خب ازشون خواسته شده که این قانون رو انجام بدن. And they've built a tent where they can meet God. Sorry bro, could you please say it again? They have built a tent where God's glory can stay in the middle of Israel. و حالا اونا الان یه جایی رو ساختن این وسط که این شکوه و جلال خدا اونجا میتونه دیده بشه. And it's described slightly for us in Exodus chapter 25. و حالا اینجا برای ما بیشتر توضیح داده. Brother John, you said Exodus chapter 25. Yeah, خروج باب 25. بله، حالا اگر بیایم به خروج باب 25. And well,
the whole chapter describes it. We're just looking at a little tiny bit of it. و حالا اینجا کل باب اینو توضیح داده ولی حالا ما میام یه سری آیایی کوچیکش رو نگاه میکنیم. So if we can read from verse 1 to verse 9. و حالا اگر ما از آیه 1 تا 9 رو بخونیم. خداوند به موسی گفت بنی اسرائیل را بگو برای من هدیه بیاورند. از دست کسانی برایم هدیه بپذیرید که دل آنها راغب بدین کار است. این از هدایایی که از آنها میگیرید: طلا، نقره و برنج، نخ آبی، ارغوانی و قرمز و کتان ریزباف، پشم بز، پوست قوچ که به رنگ سرخ رنگ شده باشد، چرم نازک، چوب عقاقیا، روغن برای چراغ‌ها، ادویه برای روغن مست و بخور خوشبو، سنگ‌های عتیق و سنگ‌های گرانبهای دیگر، جهت نشاندن برای خود و پیستینه. آنها باید قدوسی برایم بسازند تا در میان ایشان ساکن شوم. این مسکن و تمام اسباب آنها را درست مطابق طرحی که به تو نشان خواهم داد بسازید. So God has told them how to make this. Now, it's got a special name, which is there in verse 9. و حالا خداوند به اینا گفت که چجوری اینو بسازین و این یه اسم معروف و مخصوصی داره که توی آیه 9 به اون اشاره شده. So we in English it's the tabernacle, but you'll have to tell them what it is in Farsi. In verse 9, bro. In verse 9 it says, I'll show you the pattern of the tabernacle and all its furniture in English, but I don't know what it is in Farsi. I think it's called asbab. Asphalt, right. Asbab, which means things and furniture. Oh, no, that it's the thing before that. The pattern of the, and then the tent or the house or something like that, it'll be called. Yeah, it means house, which is right. Which called maskan in Farsi. Maskan, right? Okay, so they built a special thing for God to stay, and there's a picture of it there. Yeah. و حالا ما توی آیه 9 اینجا بهش میگیم مسکن که منظور اون الگو و اون خانه هستش که اینجا منظور اینه، این عکسه. So there's a picture of it. This is the tent itself. و حالا ما این عکس رو اینجا داریم که یه حالت مسکن طوری اینجا ساختن که منظور اینه. And there are various things. There's a place where the priests can wash themselves there in water. و حالا ما اینجا یک جایی داریم که اون کشیش میتونه خب دستش و صورتش اونجا بشوره. And there's the altar where certain parts of the animals they killed for sacrifices were burned. و حالا ما اینجا یه جایی داریم که برای قربانی کردن حیوانات و مثلا کشتن اونا، دفن کردنشون از این قسمت استفاده میکنن. And the whole thing is surrounded by a sort of fence made out of cloth. و حالا الان اینجا ما داریم که این کل این محوطه با فنسای ساخته شده از نخ محافظت میشه. And inside, the priests and the sacrifices were inside. و حالا اون کشیش و اون قربانیان داخل هستن. And only the priests could go into the house itself. و حالا این مسکنی که اینجا میبینین تنها کشیش میتونه وارد اونجا بشه. And inside the house there was a second compartment which just had the glory of God in it, and only one person went in that, one priest, and went in one day in a year. و حالا توی همین باز مسکن ما یه قسمت دومی داریم که مثلا شکوه و عظمت خداوند اونجا به نمایش داده میشه که فقط کشیش میتونه اونجا بره یک روز در سال. And then all around you've got the camp of the children of Israel. و حالا به غیر از این ما یه کمپ و چادرهایی خارج از این محوطه داریم که قوم اسرائیل اونجا هستن. Now, someone has actually built a version of it. There it is. Sorry, bro, could you say it again? Someone has reconstructed. They've actually built. They've taken the instructions in the Bible and they've built a tent to the same
design. و حالا یه شخص دیگه اومده با همون مثلا الگو و رسم و دیزاین اومده یه چیزی شبیه اونو ساخته. So that's more or less what it would look like. حالا یه چیزی بیشتر یا کمتر این یه چیزی که اون زمان شبیهش بوده، مثلا نماد اونه. And the description of the tabernacle, how building a tabernacle goes on for some time. و حالا این چیزی هستش که ما داریم. Sorry bro, could you say it again? Yeah, there are lots of chapters of the book of Exodus that describe how the tabernacle had to be built. و حالا ما یه سری دستورالعملات توی کتاب خروج داریم که بهش اشاره شده که چجوری این مکان که اسمش تبنکو بوده باید ساخته بشه. But finally it's there, and in Exodus chapter 40 و حالا نهایتا ما به این میرسیم که خروج باب 14 and verses 34 to 38 describes when God first comes to the tabernacle. و حالا اینجا ما خروج باب 14 آیه 34 تا 38 داریم که خدا چجوری اولین بار به این محل تبانکو میاد. اگر برادر امیررضا بخونن ممنون میشیم. چون آیه 14 تا 31 بیشتر ندارم. باب 40 باب 40 آیه 34 تا 38 باب 40 من گفتم باب 14 اشتباه. علی جون خودت میخونی من تا پیداش کنم خودت طول می‌کشه. بله خواهش میکنم. آنگاه ابر خیمه ملاقات را پوشانید و جلال خداوند مسکن را پر ساخت و موسی نتوانست به خیمه ملاقات درآید زیرا ابر بر آن ساکن بود و جلال خداوند مسکن را پر ساخته بود. در همه سفرهای بنی اسرائیل چون ابر از بالای مسکن برمیخاست آنان عزیمت میکردند و اگر بر نمیخواست آنان نیز عزیمت نمیکردند تا روزی که ابر برخیزد. بدین سان در همه سفرهای خاندان اسرائیل در برابر دیدگان همه آنان هنگام روز ابر خداوند بر روی مسکن بود و هنگام شب آتش در ابر. Right. So when the Israelites were to stay where they were, the glory of God was in the tabernacle. و حالا قوم اسرائیل اونجایی که بودن اون شکوه و جلال خداوند رو میتونستن توی اون محل در واقع مسکن طوری که بهش تبانکو میگن میتونستن ببینن. But when Israel was to move and to go somewhere else, the glory of God would move and show them where they had to go next. و حالا تایمی که اون قوم میخواستن حرکت بکنن و به سمت جایی برن اون شکوه و جلال خداوند که اونجا نمایان بودش زودتر اونا جلو میرفت و راهو بهشون نشون میداد. And so they would pack up their tents and they would pack up the tabernacle and they would move it to the new place. و خب کاری که اونا میکردن این بودش که این مسکن رو بلند میکردن و میبردنش به جای دیگه. And the picture you have is of a people that are dedicated to God. و حالا این تصویری که ما داریم مردمانی و اون قومی هستن که Brother John, what do you mean by dedicated? They're separated just for God. Yes. و حالا اینا در اصل اون قوم و مردمانی هستن که وقف خدا شدن. And they keep God's laws and they behave differently from everybody else. و خب برای بیشتر متوجه شدن اونا با همه فرق داشتن و قوانین خداوند رو سعی می‌کردن نگه دارن. And there's a picture of a series of barriers almost between God and everybody else. و خب این در واقع اون تفکیک و اون طرزی هستش که خداوند اولویت گذاشته بود برای برخورد با این قوم‌ها. So that's a picture of it. There's the glory of God in the middle.
و حالا این تصویری که ما داریم اون شکوه و جلال خداوندی که در مرکز قرار داره. And round the glory of God, you have the tabernacle, this house. و حالا دور اون ما اون مسکن رو داریم که اسمش تبرنکو هستش. But only the priests can go into the tabernacle, not Israel in general. و حالا اون قوم اسرائیل نمیتونسته بره داخل اون مسکن به نام تبرنکو بشه و فقط تنها کیشیش میتونسته بره. And then outside that, you have Israel who are dedicated to God's service. و حالا خارج از اون دایره کیشیش ما قوم اسرائیل رو داریم که در واقع اهدا کردن خودشونو به خدا. And everyone else is right outside that. و حالا هر کس دیگه به غیر از این توضیحات یا حالا آدمای دیگه اون خارج از اون دایره قوم اسرائیل به عنوان آدمای دیگه قرار دارن. So they have a law which has to do several jobs. و حالا اونا قوانینی داشتن که میبایستی هر کدومشون یه کار جداگونه انجام بدن. So it has to let Israel work as a nation. حالا یکی از اون قانون‌ها این بودش که باید اجازه میدادن که اسرائیل به عنوان یک ملت بتونه کار بکنه. So it has to deal with problems like what happens if someone commits a crime. و حالا اونا بایستی جوری برنامه‌شون رو میریختن که اگر حالا یه شخصی اونجا خطایی میکرد، جرمی میکرد، چگونه باید با اون برخورد میشد. But it's also there because that's the way people have to behave if they're going to come face to face with God. و خب همه اینا به دلیل اینه که اگر مردم میخوان که مستقیما با خدا در ارتباط باشن، یه سری قوانین رو باید انجام بدن که بتونن به این نیتشون برسن. So if God is going to live in the middle of Israel, then Israel has got to behave very well. و حالا اگر ما بخوایم که خداوند توی اون مرکز اسرائیل که منظور همون مسکن هستش اونجا پیش اینا باشه، اینا هم باید یه سری رفتارهای مناسبی از خودشون نشون بدن که در خور این امر باشه. And there's a statement about this in Leviticus, Lavian, Bob Yozda Ai Chehelo Chahar. و حالا ما اینجا یک اشاره‌ای داریم به این امر که توی لاویان باب 11 آیه 44 هستش. زیرا من یهوه خدای شما هستم، پس خود را تقدیس کنید و مقدس باشید، زیرا که من قدوسم. خود را با هیچ جنبنده‌ای که بر زمین می‌خزد نجس مسازید. So there's a requirement that Israel must behave like a people who are serving God. و حالا این اون یه حداقل شرایطی بوده که اینا میبایستی رعایت میکردن برای اینکه بتونن از این شرایط بهره مند بشن و خدا رو اونجا پیش خودشون داشته باشن. Well, the Israelites stay at Mount Sinai for a year. Stayed where, bro? Sorry. They stay at the bottom of this mountain. It's Mount Sinai. They stay there for a year. و حالا اون قوم اسرائیل اونجا به مدت 1 سال اون پایین کوه سینا سکنا گزیده بودن. And they receive more and more of the law while they're there. و حالا اونا هی قانونای بیشتری رو اونجا میگرفتن زمانی که اونجا مستقر بودن. So in the whole of the book of Leviticus is more laws that Israel receives. و حالا بیشتر این کتاب لاویانی که ما داریم اون قوانینی هستش که قوم اسرائیل توی اون مدتی که اونجا بودن دریافت کردن. And then finally if you go to Numbers, Adad chapter 9. و حالا اگر ما بیایم به اعداد باب 19 and verses 1 and 2. اگر بیایم به اعداد باب 19 آیه 1 و 2 Bob and no. باب 9 No, Sorry right. about that, Yeah, bro. Bob and no. Yeah. آیه 1 تا 2 isn't it, bro? That's right, yes. بله اگر بیایم به اعداد سال بفرمایید.
در نخستین ماه سال دوم بعد از بیرون آمدن بنی اسرائیل از سرزمین مصر، خداوند موسی را در صحرای سینا خطاب کرد. گفت بنی اسرائیل را بگو که پسح را در موعدش به جا آورند. So this is a year after they have left Egypt. و حالا این اون 1 سال بعدش هستش که مصر رو رد کردن و گذشتن از مصر. So they went out from Egypt just after they had celebrated the Passover for the first time. و حالا این تایمی هستش، زمانی هستش که اونا از مصر گذشت کردن و از اون جشنی که گرفته بودن 1 سال میگذره. And now here, 1 year later, they're celebrating Pesach again. و حالا 1 سال بعد اینا دوباره اون عید پسح رو جشن میگیرن با هم. And then in the next chapter, Numbers chapter 10, و حالا توی باب بعدی، باب 10 and verses 11 and 12, they finally leave. و حالا باب 10 آیه 11 تا 12 اونا نهایتا ترک میکنن اونجا رو. و واقع شد که در 20مین روز ماه دوم از سال دوم، ابر از فراز مسکن شهادت بالا رفت و بنی اسرائیل با حرکت از مکانی به مکان دیگر از صحرای سینا کوچ کردند و ابر در صحرای فاران ساکن شد. So the glory of God finally goes from the tabernacle and they follow it out into the desert. و نهایتا اون شکوه و جلال خدا از اون مسکن به نام تبنکو رفتش و وارد یه صحرایی شد. And they go out to Kadesh Barnea, that's this place here. و اونا از اونجا حرکت کردن رفتن به مکانی به نام کیدش رسیدن. And the idea is that they should go and occupy the land of Canaan that they've been promised. و اونا نهایتا باید میرفتن و اون سرزمین کنعان رو اونجا میرسیدن به اونجا. So it had been promised to Abraham and now they're going to go and live in it. و این همون مکانی هستش که به ابراهیم وعده داده شده بود و حالا اینا باید میرفتن اونجا که اونجا مستقر بشن. And they send out spies to look at the land to decide where they're going. Spies bro. Spies, they send out scouts, they send out men to go and look at the land and see where they can go and what it's like. جاسوس علی آقا. جاسوس بله. Sorry bro, could you please say your sentence again? Right. The Israelites send out 12 men to see what the land is like. و حالا اون قوم اسرائیل 12 تا جاسوس فرستادن که برن این جا رو بررسی بکنن ببینن که خب این مکان شبیه چه مکانیه، چه جوریه. So that's in Numbers chapter 13. و حالا اعداد باب 13. Well, they send them out in verse 1 and 2. حالا آیه 1 و 2 در واقع اینجا میگن که 12 تا جاسوس فرستادن که اینو بررسی بکنن. خداوند موسی را خطاب کرد، گفت مردانی بفرست تا سرزمین کنعان را که به بنی اسرائیل میدهم تجسس کنند و از هر قبیله اجداد یکی را که از رهبران ایشان باشد بفرستید. So they send out these 12 men and they go and they look at the land and after a bit they come back again. و حالا این 12 تا جاسوس رو فرستادن که به اون سرزمین کنعان یه بررسی و تجسسی بکنن و بعد اونا دوباره برگشتن. And when they come back, that's in verses 25 to 28. و حالا وقتی که برمیگردن ما اینا رو توی آیه 25 تا 28 داریمشون. در پایان 40 روز آنان از تجسس زمین بازگشتند و نزد موسی و هارون و تمامی جماعت بنی اسرائیل به قادش در سرهای فاران آمدند و برای ایشان و برای تمامی جماعت خبر آوردند میوای آن سرزمین را به ایشان نشان دادند. آنان به اون چنین گزارش دادند به سرزمینی که ما را بدان فرستادی رفتیم، به درستی که شیر و شهد در آن جاری است و میوه‌اش این است. Right, so
at the moment it's just a report of what the land is like. و اونا گزارش دادن که این مکان و این سرزمین چه جور سرزمینیه. But now they have to decide what to do. و حالا اونا الان باید تصمیم میگرفتن که چی کار باید بکنن. And in verse 30 we get the report of one of the more courageous, one of the braver scouts. و حالا ما توی آیه 30 یه گزارشی داریم از یکی از اون آدمای شجاع اونجا. Chapter 30 bro. No, verse 30. AEC. بله آیه 30. Bobus says that. Chapter 13. Chapter 13, yeah, and verse 30. Yes. و حالا اگر 80. باب 13 آیه 30 رو ما بخونیم. آنگاه کالیب در حضور موسی قوم را ساکت کرده و گفت بیدرنگ برویم و آن را تصرف کنیم زیرا به یقین میتوانیم بر آن غالب شویم. So Caleb says, let's go straight away and go into the land, and we will beat the enemies there, and we will win. و حالا شخص به نام کیلن گفتش که ما حالا مستقیم میریم اونجا به اون دشمنا حمله میکنیم و اونا رو شکستشون میدیم. But the other spies don't like that. حالا اون یه دونه جاسوس دیگه از این نظر خوشش نیامد. So what they say is in verses 31 and 32. و حالا چیزی که اون میگه توی آیه 31 و 32 هستش. اما مردانی که همراه او رفته بودند گفتند ما را توان مقابله با آن مردمان نیست زیرا از ما نیرومندترند و درباره سرزمینی که تجسس کرده بودند اخبار بد میان بنی اسرائیل منتشر ساخته میگفتند سرزمینی که برای تجسس از آن گذشتیم سرزمینی است که ساکنانش را فرو میبلد و تمامی اقوامی که در آنجا دیدیم غول‌پیکر بودند. And so they said we can't do this. They're too strong for us. و حالا میگفتن که ما نمیتونیم این کارو بکنیم، اونا رو شکست بدیم، اونا خیلی قوی تر از ما. Now that seems to us a very strange thing to say. و حالا این برای ما یه چیز خیلی در از بزرگی بود که بخوایم بگیم. Because God had already defeated the Egyptians for them. به دلیل اینکه خدا قبلتر اون مصریان رو برای اینا شکست داده بود. They had escaped from the Egyptian army and gone out from Egypt. به دلیل اینکه اونا قبلا از اون جنگ با ارتش مصریان سربلند بیرون اومدن و اونا رو شکست داده بودن و از اونجا بیرون اومده بودن. And the Egyptians were much stronger than the Canaanites. و حالا اون ارتش مصریا که قبلا شکستشون داده بودن خیلی قوی‌تر از این چیزی که حالا میخواستن برن انجامش بدن بودن. But the people were afraid now. ولی حالا مردمان اونجا ترسیده بودن. And if we look in Numbers chapter 14 and verses 1 and 2, sorry, yes, 1 to 4. Numbers 14 verses 1 to 4. و حالا اگر بیایم به اعداد باب 14 آیه 1 تا 4 رو بخونیم. آنگاه جماعت جملگی آواز خواندند و بلند کردند و قوم آن شب می‌گریستند. همه بنی اسرائیل بر موسی و هارون همهمه کردند و تمامی جماعت به ایشان گفتند کاش در سرزمین مصر مرده بودیم یا در این صحرا می‌مردیم. چرا خداوند ما را به این سرزمین می‌آورد تا به ضرب شمشیر بیفتیم و زنان و اطفالمان به یغما برده شوند. آیا برای ما بهتر نیست که به مصر بازگردیم؟ So they refused to go into the promised land that God had promised them. و حالا اونا این کارو نمی‌کردن، سر باز می‌زدن از اینکه برن به اون سرزمین موعود که خدا قبلا به اونا وعده داده بوده. And they were breaking the agreement they had with God. و حالا داشتن اون توافقی که با خدا داشتن رو نقض می‌کردن و اونو میشکوندنش. And we have this idea of a covenant. Covenant.
same word as testament, which means law. which is a kind of law. Yes, it's a, بله آقا. عهد. بله ممنونم خواهر زهرا. و حالا اینا داشتن اون عهد رو میشکوندن. and what it is, it's an agreement between a powerful person and a not very powerful person. و حالا این اون عهدی بوده که میون یک در از آدم خیلی قوی بوده و اون آدمی که قوی نبوده. مثلا منظورشون خدا و اون قوم هستش. So in this case, God is the powerful person and Israel are the weak people. و حالا توی این مثال خداوند یه شخص خیلی قوی هستش و اون قوم اسرائیل یه در از مثل یه شخص ضعیفی میمونن. And what the agreement is that God will give them various benefits, including the land. و حالا اون توافقنامه این بودش که خداوند یه سری چیزای خوب به اونا میداده و همچنین این سرزمین رو که قبلا وعده داده بوده. But they must keep God's law in order to receive that. و حالا برای اینکه اون سرزمین و اون چیزای خوبه که خداوند وعده داده بوده رو اینا دریافت بکنن، بایستی این توافقنامه رو انجامش میدادن و نگهش دارن، نه اینکه بزنن زیرش. And they had made this agreement with God at Mount Sinai. و این توافقنامه رو اینا در از توی اون کوه سینا با خداوند انجام دادن. And now, less than a month later, they've broken it. They're not going into the land. و حالا کمتر از یک ماه دیگه اینا درست دارن این قانون رو میشکنن و این توافقنامه رو و میگن که نه، ما نمیتونیم بریم به این سرزمین وعده داده شده. Well, what happens then is here in Numbers chapter 14 and verse 20. و حالا چیزی که اتفاق میفته اینجا توی اعداد باب 14 آیه 20. So it's verses 20 to 23. و حالا باب 14 رو آیه 20 تا 23 رو با هم بخونیم متوجه میشیم. آنگاه خداوند گفت مطابق کلام تو آمرزیدم، اما به حیات خودم و به این حقیقت که تمام زمین از جلال خداوند پر خواهد شد سوگند که هیچ یک از آن مردان که جلال من و آیاتی را که در مصر و در بیابان ظاهر ساختم دیدند و با این همه مردم مرا 10 بار آزمودند و به صدای من گوش فرا ندادند. So he's saying that if they don't agree to go in the promised land, they will not go in. Sorry bro, could you please say it again? Right. They having said that they don't want to go into the promised land, God isn't going to make them go in. He's going to leave them in the desert. و حالا اونا گفته بودن که نه، ما نمیخوایم بریم به اون سرزمین و خدا هم نمیخواست اینا رو دیگه مجبورشون بکنه، میخواست همونجا ولشون کنه، رهاشون کنه. And if you read verses 20, where are we? Verses 28 to 30, you'll see what happens. Yes bro. و حالا اگر ما آیه 28 تا 30 رو با هم بخونیم میبینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. به ایشان بگو خداوند چنین می‌فرماید به حیات خود سوگند که مطابق آنچه در گوش من گفتید با شما عمل خواهم کرد. اجساد شما در این صحرا خواهد افتاد، یعنی همه شماره شدگان شما از 20 ساله و بالاتر که بر من همه کردید، هیچ یک از شما به سرزمینی که به دست افراشته سوگند خوردم شما را در آن ساکن گردانم. داخل نخواهید شد مگر کالیب پسر یفنه و یوشع پسر نون. Right. So if you remember, Caleb was one of the ones who said, let's go into the land now. و حالا این شخص کالیب یکی از اونها هستش که اینجا گفته شده که خواهد به اون سرزمین خواهد رفت. And it doesn't mention Joshua, but probably he was with Caleb. و حالا نگفتن یوشع، ولی احتمالا یوشع با همون کالیب بوده. So the children of Israel stayed in the desert for 40 years. و اون قوم اسرائیل توی اون صحرا به مدت 40 سال مستقر بودن. And during that time, the whole generation grew old and died.
و توی طول مدت این 40 سال کل نسلشون رشد کردن، بزرگ شدن و مردن. And so only people who had been younger than 20 when they crossed out of Egypt were still alive when they went into the promised land. و حالا اون دسته از آدمایی که کمتر از 20 سالشون بوده، زمانی که از مصر خارج شدن و اومدن اینجا و بعد رفتن به سرزمین وعده داده شده، هنوز زنده بودن. So they wander around in the desert for a very long time. و حالا اونا اینجا سرگردون بودن توی این نقطه قرمز که اشاره میکنن برای خیلی مدت، چند سالی. And then they want to travel up round the side of the Dead Sea and go into Canaan from here. و حالا اونا میخواستن برن از بغل این دریایی که اشاره میکنن، که دریای مرده‌ای بوده، که از اونجا بخوان وارد اون سرزمین کنعان بشن. So, but they have to go round the Edomites. و حالا اینا از این صخره و تپه‌های این بغل باید میرفتن تا به اون کنار اون دریا برسن. And so they go. The Edomites live here, and so as not to destroy the Edomites, they have to go all the way round. Sorry, bro. What do you mean by Edomites? The Edomites was they were another nation. They were the descendants of Esau. Okay. و حالا اونجا یه قوم دیگه هم ظاهرا اونجا بودن که اینا باید اونا رو دور میزدن و از اونا عبور میکردن، میرفتن به کنار اون دریا برسن. So they go all the way around and they end up here in the plains opposite the Canaan. و حالا اینا باید اونجا رو دور میزدن و این حرکت دورانی رو میزدن که برسن کنار اون دریا، دقیقاً روبروی اون منطقه کنعان. So the journey starts in Numbers chapter 1 and verse 1. و حالا این سفر از اعداد باب 1 آیه 1 شروع میشه. So در روز نخست ماه دوم از سال دوم پس از خروج بنی اسرائیل از سرزمین مصر، خداوند در صحرای سینا در خیمه ملاقات به موسی چنین گفت. So there they are at Sinai. و حالا اینا اینجا توی دقیقاً اون پایین کوه سینا هستن. And at the end of the book of Numbers in chapter 36 و آخر yes bro. and verse 13. و حالا ما آخر کتاب اعداد باب 36 آیه 13 میتونیم اینو داشته باشیم. این از فرمانها و قوانینی که خداوند به واسطه موسی در همواری‌های موآب نزد اردن مقابل اریحا به بنی اسرائیل امر فرمود. And they've now reached the plains of Moab, it's called, this bit up here. Could you please say it again, bro? They have now reached a place called the plain of Moab. Just said it in that verse. Okay. و حالا اینا رسیده بودن به سرزمینی که اسمش موآب اگر اشتباه نکنم. And there they prepare to enter into the promised land. و حالا اونا از اون سرزمین موآب میخواستن که وارد اون سرزمین وعده داده شده بشن. So we've got one more book to cover. و حالا ما یه کتاب دیگه هم داریم که باید این هم بررسی بکنیم. And this is the book of Deuteronomy. تثنیه. و حالا کتاب تثنیه هستش. And this is a book which records Moses talking to the children of Israel before they go into the promised land.
و حالا این کتاب تثنیه صحبتی که میکنه صحبت موسی و قوم بنی اسرائیل قبل اینکه برن وارد سرزمین وعده داده شده بشن. And Moses does this in 4 parts. و حالا موسی این صحبتش رو توی 4 تا قسمت انجام میده. So first of all, Moses reminds them of all the things that have happened to them since they left Egypt. و حالا قسمت اول اون صحبتی که میکنه موسی به قوم بنی اسرائیل اینه که اون اتفاقایی که افتاده به حالشون از زمانی که از مصر خارج شدن تا به امروز براشون یادآوری میکنه. So he's reminded them how God has looked after them in the desert and how he has defeated the enemies who wanted to destroy them. و حالا میگن به قوم بنی اسرائیل موسی میگه که چجوری خدا کمکتون کرد، شما اون ارتش رو شکست دادین و حالا دوباره تو صحرا هم کمکتون کرد و حالا رسیدید به اینجا. And then they go over the main commandments of the law that they'd received in Mount Sinai. و حالا میرن سراغ اون فرمانهایی که توی کوه سینا دریافت کردن از خدا. It's changed slightly because it's going to be a law that they keep in the promised land, and they're going to live slightly differently than they had been in the desert. So it was gonna change. It's changed just a little bit. So in for example, there are laws about dealing with rubbish that you don't want anymore. و حالا اون فرمانهایی که داده بودن توی اون کوه سینا و حالا اینجایی که رسیده بودن از صحرا عبور کردن و به اون سرزمین موآب رسیدن، یه سری قوانینشو میگفتن که میخواستن عوض بکنن، مثلا چجوری جمع کردن زباله ها، یه سری قوانین کوچیکشو میخواستن عوض بکنن. So in the desert they would bury it and then mark the place where it was buried. و مثلا این زباله ها رو توی صحرا آتیش بزنن، بسوزونن، دفن بکنن و بعد روشو بپوشونن. And that there it would rot away and there'd be nothing left. Remember, it's before modern life with plastic and so on. Everything rots in the Israelites' time. Could you please say it in different way, bro? Right. If they have stuff they are going to have to get rid of, waste food, things like that, then they bury it in a hole in the ground and mark it. و حالا مثلا اگر زباله هایی داشته باشن یا یه غذای مونده یا هر چیزی، خب اینو میبایست اونجا دفنش میکردن توی صحرا. Then they're going to move off. They're going to go and camp somewhere else, so it doesn't matter. و حالا قرار بوده بعد از انجام این کار برن یه جای دیگه مستقر بشن، یه جای دیگه کمپ بزنن و این اهمیتی نداشته براشون. But when they're in the promised land, they have to make sure that they don't pollute water with it and things like that. Water. Yeah, if you're living next to a river, there's another village a kilometer down the river. So you don't want to put stuff in the river and spoil the water for the next village. حالا اگر اونا میخواستن که کنار اون آب از اونجا حرکت بکنن و هیچ زباله اونجا نباید میریختن یا مثلا آب اونجا رو نباید کثیف میکردن چون روستاهای دیگه اونجا بوده و این کار رو نباید انجام میدادن. So there are slight differences in the law, but they're only slight. و خب sorry bro, could you please say it again? Yeah, there are slight differences. The law in Deuteronomy is not quite the same as it was in Exodus because they're going to be living settled in a land rather than wandering through the desert. و حالا این قوانینی که ما توی تثنیه داریم یه کمی عوض شده نسبت به اون قوانینی که توی خروج داشتیم، به دلیل شرایطشون بوده که بغل اون دریا بودن و میخواستن ادامه مسیر رو برن. But nevertheless, the law is explained to them. This is what you're going to have to do if you follow God. و حالا قوانین به اونا گفته شده بوده و بهشون گفتن که اگر شما میخواین که خداوند رو پیروی بکنید این قانون هست که باید انجام بدید. And then they're given a choice. و یه سری انتخابا به اونا داده شد. They say, are you going to obey God or are you going to refuse to obey God?
و حالا این انتخاب این بودش که گفتن بهشون که آیا شما میخواین خداوند رو پیروی بکنید یا نه میخواین سر باز بزنین از پیروی کردن خداوند. And then, so they're given this choice, and they choose to follow God, and God is going to lead them into the promised land. و حالا تصمیمی که گرفتن این بودش که از خدا پیروی بکنن و خداوند هم نهایتا اونا رو هدایت بکنه به اون سرزمین وعده داده شده. So we just finish off by looking at this choice. و حالا ما اگر بیایم نگاه به این انتخابا بکنیم، So in Deuteronomy chapter 29 and verse 1, و حالا اگر بیایم به تثنیه باب 29 آیه 1، this is where they are offered the covenant, they're offered this agreement with God. و حالا اینجا اونجایی هستش که خداوند اون عهدنامه رو به اینا داده بودش. You want to read that? این از کلمات عهدی که خداوند در سرزمین موآب به موسی فرمان داد با بنی اسرائیل ببندد سوی آن عهد که در حوریب با ایشان بسته بود. So it's the agreement that they're going to make with God now. They made one before at Mount Horeb, Mount Sinai. Now they're going to renew it and make the agreement again. و حالا اینجا اونجایی هستش که یه عهدنامه جدیدی، توافقنامه جدید خداوند با اینا بست و یه توافقنامه جدید نسبت به اونی که توی کوه سینا باشون بسته بود. So the previous time they had broken the covenant within a few days of having made it. و سری قبلی یه توافقنامه‌ای داشتن که اینا اونو شکوندن و انجامش ندادن. چند روز بعد اینکه توافقو بستن شکوندنش. So now God has offered them the covenant again, and they've given them the choice. Are you going to accept it? و حالا خداوند یه توافقنامه جدیدی رو با اینا میخواد انجام بده و بهشون میگه که آیا شما قراره این کارو بکنین یا نمیخواین بکنین. And the offer, the choice, is in Deuteronomy chapter 30, verses 15 to 18. Yes, bro. و حالا اون در از توافقنامه رو ما توی تثنیه داریم. Sorry bro, could you please say the chapter and verses again? Boba C. And verses, bro. And verses 15 to 18. و حالا اگر بیایم به تثنیه باب 30 آیه 15 تا 18. ببینید امروز حیات و نیکویی و مرگ و بدی را در برابر شما می‌نهم، زیرا امروز به شما فرمان میدم که یهوه خدای خود را دوست بدارید و در راه‌های او گام بردارید و فرمانها و فرایض و قوانین او را نگاه دارید تا زنده بمانید و بر شمارتان افزوده گشته. یهوه خدایتان شما را در سرزمینی که برای تصرفش بدان داخل می‌شوید برکت دهد. اما اگر دل شما منحرف شود و اطاعت نکنید بلکه فریفته شوید خدایان غیر را سجده و عبادت کنید، امروز به شما اعلام می‌کنم که به یقین هلاک خواهید شد و در آن سرزمین که برای تصرفش از اردن می‌گذرید عمر دراز نخواهید داشت. So he has offered Israel an agreement with God again, and Israel accepts that agreement. و حالا این توافقنامه جدیدی هستش که خداوند با قوم اسرائیل میبنده و قوم اسرائیل هم قبولش میکنن. And now they're ready to go into the promised land. و حالا الان اونا آماده هستن که به اون سرزمین وعده داده شده برن. And the last part of the book of Deuteronomy is where Moses dies. و حالا قسمت آخر کتاب تثنیه قسمتی هستش که موسی میمیره. So Moses is 120 years old and finally he dies. و موسی 120 سال عمر کرد و نهایتا مرد. So if we read Deuteronomy chapter 34, verses 5 and 6. و اگه تثنیه باب 34 آیه 5 تا 6 رو بخونیم. پس موسی خدمتگزار خداوند در آنجا در سرزمین موآب بر طبق کلام خداوند درگذشت و او را در سرزمین موآب مقابل بیت فئور در وادی به خاک سپرد، اما تا به امروز کسی نمی‌داند قبر او کجاست.
So Moses died and God buried him somewhere in Moab, but nobody knows where Moses was buried. و بعد اینکه موسی میمیره تو اون سرزمین موآب، خداوند اونو دفنش میکنه، ولی هیچ کسی نمیدونه که این کجا اونجا دفن شده. And then less than 2 months later, the Israelites cross over the River Jordan and they stand in the promised land. و حدود 2 ماه بعد اون قوم بنی اسرائیل از اون رود اردن گذشتن و وارد سرزمین وعده داده شدن. But that's the next of these sessions. The next of the session. Yeah, the next time we'll do Israel crossing into the promised land. اوکی. و میگن که خب این داستانی که بعد از این ما میرسیم به اون سرزمین وعده داده شده که اسرائیل از اون رود عبور کرده رو ما جلسه دیگه بهش میپردازیم. Right.